یک دوست یهودی دارم چند سالی از خودم بزرگتر، خاخام و اصطلاحاً از طلاب حوزه‌های علمی یهودیان است. قبلا ساکن سرزمین‌های اشغالی بود، اما حالا فرار کرده و تبدیل به ناتوری کارتا یعنی یهودی ارتدوکس ضد صهیونیسم شده. با همدیگر را خیلی دوست داریم چون هم آرمان. دیشب که زنگ زد باب درد دل باز شد. جملاتش مهمترین مانیفست انگیزشی زندگی هم شد، چون زنده، واقعی و از روی دغدغه. گفت برای مقاومت علیه اسرائیل باید ابتدا مقابل دشمن‌های کوچکتری مقاومت کنیم، مثل مقاومت علیه نیمه شب خوابیدن و ظهر بیدار شدن، مقاومت علیه صبحانه نخوردن و بدنی نحیف و بدون زور و بیمار داشتن، مبارزه با غریزه‌گرایی‌هایمان که همیشه محرک‌های بیخودی بودند برای ادامه زندگی. برای مقاومت علیه اسرائیل باید مقابل غریزه‌ها ایستاد و آنها را در خلوتمان خاکمال کنیم، نه یک بار و دو بار، بلکه این مبارزه باید تبدیل به عادتی معقول شود. مقاومت علیه باطلاق اینستاگرام، تلویزیون و اخبار گوش دادن، علیه شهوت خریدن و خوردن و راحتگرایی بیش از حد، مقاومت علیه بیدردی مقابل دردمندان. اصلا ما باید مقاومت کنیم مقابل آدم‌های رهزن و بیخودی که تمام دقیقه‌های زندگیشان پوچ و بیفایده است و ما را هم همینطور می‌خواهند. علیه دوست‌های عاطفه و قلب. به من میگفت محمد علی چرا شماها مثل داوید نیستید؟ رفیق سابقم داوید که این روزها در تل آویو مشغول شیعه شناسی است 5 زبان بلد است. تمام دروس طلبه‌های ایرانی را به زبان فارسی از سایت شیعه درس در طول 10 سال خوانده و حاضر است تک تک جملات آن درس‌ها را حالا همین اکنون امتحان بدهد. و این روزها متخصص آموزش زبان فارسی و بینش و تفکر ایرانی‌ها و شیعیان شده، در حالی که تنها 30 سال سن دارد. مبارزه را باید از اینجا شروع کنیم و بپرسیم که چرا تا به الان حداقل 2 زبان دیگر بلد نیستیم تا با آنها شعر بگوییم. او از طریق آنها قصد داشت به خاک اسرائیل نفوذ چرا دشمنتان اسرائیل است ولی هنوز عبری بلد نیستید؟ گور پدر عبری، چرا فارسی را یاد نمیگیرید؟ چرا فارسی را یاد نمیگیرید تا حرفی بزنید که آنقدر ارزش داشته باشد که ترجمهش کنند؟ چند دقیقه در سال مطالعه میکنید؟ چقدر مینویسید؟ چقدر برای رشد روحی خود و خانواده و دوستانتان تلاش کردید؟ آیا آنقدر ارزشمند شده اید که به دنبال ترور شما باشند؟ جوابش را من نمیدانم، اما باید مقاومت کنید. باید مقاومت کنید علیه خودتان، علیه این همه بی خود بودگی که اگر مقاومت میکردید تا به الان اسرائیل تبدیل شده بود به خاطره‌ای غیر قابل تکرار، تمام شده بود، نیست و نابود شده بود، خاکستر.